بی خبر رفتی و شب شاهد رفتن ها شد. خانه بعد از تو پر از بغض نفسگیر سکوت. نه خدا حافظی کردی نه نگاهی به عقب، نگذاشتی که بفهمم چه شد آخر راه. من هنوز پشت همان پنجره چشمم به تو بود. فکر می‌کردم که برمیگردی از آن کوچه دور. تو ولی رفتی و یک شهر پر از خاطره ماند. یک دل خسته، یک آینه شکسته، یک نور. بی خبر رفتی، چرا بی خبر از من گذشتی؟ چرا قلب مرا با سکوتت شکستی؟ نه حرفی زدی نه حتی خداحافظی، فقط رفتی و من ماندم و یک زندگی. بی خبر رفتی، تمامم را بردی، بهام را گرفتی، مرا با غم سپردی. من از رفتنت نه از این بی صدایی مردم که حتی ارزش یک خداحافظ هم نداشتم. من به فردای تو دل بسته بودم، تو ولی شب رسید و همه ای رویاهایم را بردی. من برای ماندنت از خودم عبور کردم، تو بدون یک دلیل از من و عشقم گذشتی. هر کسی پرسید چه شد ماندم و چیزی نگفتم، چون خودم هم نمیدانم کجای قصه شکست. تو فقط رفتی و یک سوال جا گذاشتی که چرا عشق من این گونه بی جواب شکست. کاش یک بار فقط میگفتی نمیمانم، کاش یک بار فقط چشم در چشمم میدوختی. رفتن آسان بود برای تو اما نفهمیدی که چه چیزی را در این دل تنها سوختی. بی خبر رفتی ولی خاطرم هات منده هنوز، مثل زخمی کهنه در عمق شب من است. تو گذشتی و من از خودم آرام گذشتم. بعد از آن رفتن فقط سایه‌ای از من هست.